چهارشنبه ششم بهمن 1389 اولین روز شروع جنگ داخلی سوریه بود. مردم ناراضی از حکومت بشار اسد ریخته بودن توی خیابونا. به هر شکلی که بود میخواستن حقشونو بگیرن. اوضاع کشور حسابی ریخته بود به هم. شرایط زندگی سخت بود، مخصوصا واسه زنها و بچه‌ها. همین هم شد که خیلی‌ها تصمیم گرفتن برخلاف میل باطنیشون از سوریه برن و کشورهای اطراف پناهنده بشن. مقصد بیشترشون اروپا بود، مخصوصا انگلستان. رنی موده 22 ساله هم یکی از 11 میلیون نفری بود که به اجبار خونه زندگیشو رها کرد و رفت بیرمنگام انگلستان. خاله رنیم یعنی خاله نور خیلی سال بود که بیرمنگام زندگی میکرد. همسرش انگلیسی بود، آقای مت نوریس. زندگی خیلی خوبی با هم دیگه داشتن. به محض اینکه فهمید توی سوریه داره چه اتفاقی میفته، خودش زنگ زد به تک تک اعضای فامیلش و بهشون گفت که بلند شید بیاید اینجا. خیال همشون هم راحت کرد که تا هر موقع که اونجا جا بیفتن میتونن توی خونش زندگی کنن. همینم شد که رنیم و مادرش خاولا به خاطر شرایطی که پیش اومده بود رفتن بیرمنگام و توی خونه خاله نور ساکن شدن. رنیم از مهاجرتش خیلی خوشحال بود. دیگه از اون اوضاعی که توی کشور بود راحت شده بود. آرامش دوباره برگشته بود توی زندگیش. خیلی دیگه از فامیلاشون هم مهاجرت کردن انگلیس و جمعشون حسابی توی بیرمنگام جمع شده بود. آرامشی که اونجا داشت بهش انگیزه و انرژی اینو میداد که فراموش کنه چه روزایی توی سوریه گذرونده و بتونه یه زندگی تازه رو توی بیرمنگام شروع بکنه. رنیم و مادرش از لحظه ورودشون کاملا مستقل بودن. درسته که موقتا خونه خاله نور مونده بودن، ولی اصلا اینجوری نبود که دلشون بخواد سرباری کسی باشن. البته انقدر اخلاقشون خوب بود، انقدر آدمای خوبی بودن که خاله نور از خداش بود اونا پیشش بمونن. ولی بعد از چند وقت که اوضاعشون بهتر شد و کم کم جا افتادن، رنیم و مادرش خاولا رفتن یه خونه جدا واسه خودشون گرفتن. به عنوان اولین قدمم رنیم تصمیم گرفت که بره کالج سالیهول و زبان انگلیسی بخونه. رنیم واسه رفتن به دانشگاه خیلی استرس داشت. همش فکر می‌کرد غریب کش میشه. الان بره اونجا یکی به حجابش گیر میده، مسخرهش میکنن، دستش میندازن. ولی موقعی که خاله نور در دانشگاه پیاده‌اش کرد و رنیم رفت داخل، احساس خیلی خوبی بهش دست داد، به خاطر اینکه دید خیلی‌ها مثل رنیمن، خیلی‌ها حجاب دارن. بعد کلا از قیافه بعضی‌ها میتونی بفهمی که مهاجرن. خیلی‌ها اونجا بودن که مثل رنیم از کشورهای دیگه بودن، حتی خیلی‌ها بودن که از سوریه اومده بودن اونجا. رنیم واقعا احساس خوبی بهش دست داد و احساس کرد که دوباره توی خونه است. مخصوصا اینکه بچه‌ها خودشون اومدن سمتش و کم کم با همدیگه دوست شدن. بین پسر دخترای کلاس یه پسر بود به اسم جانباز تارین که جانباز 1 سال از رنیم کوچیک‌تر بود. جانباز اصالتاً افغانستانی بود و موقعی که نوجوان بوده، سنش کمتر بوده، اومده بود بیرمنگام توی سوپرمارکت عموش کار میکرد. البته اون سوپرمارکت مال بابای جانباز بود. بابای جانباز کلا وضع مالیش خوب بود، توی بیرمنگام کلی سوپرمارکت داشت. یکی از سوپرمارکت‌ها رو هم عموی اجاره کرده بود. جانباز هم اومده بود انگلیس و توی اون سوپر کار میکرد و با عموش زندگی میکرد. جانباز دقیقاً مثل رنیم آدم خیلی هدفمندی بود و واسه برنامه‌های آینده‌اش داشت خیلی تلاش میکرد. از لحظه‌ای که رنیم پاشو توی کلاس گذاشت، جانباز یک دل نه صد دل عاشقش شد. مطمئن بود که بالاخره همسر مورد علاقه‌ش رو پیدا کرده. از فردای اون روز بود که کم کم جانباز سعی کرد خودش رو به یه بهونه‌ای به رنیم نزدیک کنه. خب اوایل به بهونه درس، کتاب، اینکه جزء من کامل نیست، جزء تو کامله، بر بهونه‌ای سعی می‌کرد به رنیم نزدیک شه. بعدم شماره‌شو گرفت و دم و دقیقه بهش زنگ می‌زد، پیام میداد، عکس می‌فرستاد. ولی خب رنیم خیلی بهش توجه نمی‌کرد. از دید رنیم جانباز فقط یه همکلاسی بود. در واقع رنیم اصلا دلش جای دیگه‌ای بود. یکی از اقوامشون که اتفاقا اون آقا هم از سوریه اومده بود، از رنیم خوشش اومده بود، خواستگاری کرد و یه مدت با هم بودن و بالاخره سال 1394 با هم دیگه ازدواج کردن. بعد از ازدواج هم رنیم و همسرش توی خونه پدر و مادر همسرش ساکن شدن. بعد مدتی هم رنیم باردار شد، اما از بعد بارداری رنیم بود که کم کم اختلافاتشون شروع شد. به حدی رسید که از همدیگه جدا شدن. حتی با وجود اینکه رنیم باردار بود، اما از هم جدا شدن. اینکه چرا رنیم و همسرش از هم جدا شدن و اختلافاتشون سر چی بود خیلی مشخص نیست، ولی توی یه سری منابع جسته گریخته اشاره شده بود به اینکه همسر رنیم کلا انگار آدم ششجرونی بوده. حتی موقعی که با رنیم دوست شده بوده، البته دوست که نه، ازش خواستگاری کرده بوده، با دخترای دیگه هم لاست میزده. کلا هم با حرف و زبون ریختن تونسته بود دل رنیم رو به دست بیاره. موقعی هم که ازدواج کردن خیلی سریع ازدواج کردن، بعدم رنیم باردار شد. بارداری رنیم یه جوری بوده که تا یه مدتی نمیتونستن با هم دیگه رابطه داشته باشن. همسرش هم خب
رفته جای دیگه نیازهای خودش رو برطرف کرده. اینجور میشه که رنیم متوجه خیانت همسرش میشه و سر همین مسئله هم دچار اختلاف میشن و بعدم از هم جدا میشن. همسر رنیم بهش میگه که خب بچه رو هم میتونی نگه داری واسه خودت، حضانت کامل بچه رو هم میده بهش. رنیم بعد از اینکه پسرش به دنیا اومد رفت خونه مادرش خاولا و موند پیش مادرش. رنیم به جز خودش خواهر برادرای دیگه هم داشت. اونا از رنیم کوچیک‌تر بودن، بچه‌های قد و نیم قد، از 10 ساله داشتن تا 14 15 ساله. مادر رنیم حسابی سر شلوغ بود، میبایست از بچه‌های خودش نگهداری میکرد. الان دیگه پسر رنیم هم به اون بچه‌ها اضافه شده بود. ضمن اینکه رنیم تصمیم گرفته بود که به خاطر آینده بچهش بره درسش رو ادامه بده تا بتونه یه شغل مناسب پیدا کنه و آینده بچهش رو تامین کنه. بچهش رو میذاش خونه پیش مادرش، میرفت دانشگاه. خب مادر هم حسابی دیگه خسته شده بود از اینکه از این همه بچه نگهداری کنه. رنیم هم کم کم داشت معذب میشد و با خودش فکر میکرد که چقدر بده که هیچ مردی تو زندگیم نیست، کسی نیست که ازم حمایت کنه و من الان شدم سربار مادرم. از اون ور رنیم ناراحت بود از اینکه بچهش بی پدر شده، چجوری حالا بچه‌ش بی پدر بزرگ کنه، الان سربار مادرشه و اینجور داستانا. از اون طرف خبر جدایی رنیم به گوش جانباز رسید. به محض اینکه فهمید رنیم طلاق گرفته، از اونجایی که هنوز رنیمو دوستش داشت، رفت توی فیسبوک و رنیمو ادش کرد. تا اون موقع این کارو نکرده بود چون میدونست رنیم متأهله، ولی الان دیگه هیچ سدی جلوی راهش قرار نداشت. رنیمو ادش کرد، بعدم رفت توی فیسبوک بهش پیام داد. رنیم با وجود اینکه توی اون سالایی که دانشجو بود اصلا نگاه نمی‌کرد به جانباز، ولی الان توی آسیب پذیرترین حالت ممکن بود. وقتی دید خود جانباز اومده بهش پیام داده و پیگیر شده، یه احساس خیلی خوبی بهش دست داد. پس با جانباز چت کرد. جانباز ازش پرسید که چی شده. رنیم هم واسش توضیح داد که جدا شده و اینجور شده و اونجور شده و یواش یواش با هم دیگه چت میکردن. بعد شماره‌شو گرفت، بهش زنگ زد و کم کم میشه گفت وارد یه رابطه شدن. اما از اونجایی که قبل‌ترم گفتم رنیم از اونایی نبود که دوست بشیم فلان کنیم این کارو کنیم. معمولا اینجوری بود که میبایست ازش خواستگاری میکردی. جانبازم بعد از یه هفته 2 هفته قرار گذاشتن، بعد از اینکه حسابی دل رنیم رو نرمش کرد، بهش میگفت خیالت راحت باشه، من واسه بچت پدری میکنم، نمیذارم آب تو دلت تکون بخوره، از این به بعد منو داری. ازش خواستگاری کرد. جانباز واسه رنیم سنگ تموم گذاشته بود. هر بار میمد میدیدش واسش گل میآورد، هدیه واسش میآورد. هیچ وقتم پاشو از گلیمشون برتر نمیذاشت. خیلی حد و حدود رو رعایت میکرد. برای همینم رنیم بهش علاقمند شد. رنیم رفت به خانواده‌اش گفتش که آره با همکلاسی سابقش در تماسه، توی یه رابطه است، الان خیلی خوشحاله. خانواده‌اش هم خیلی واسش خوشحال شدن. رنیم دوباره برگشته بود به دوران دانشجوییش و خوشحال و خندون دانشگاهشو میرفت، با جانباز قرار میذاشت تا یه روز بالاخره اومد به خانواده اعلام کرد که میخواد با جانباز ازدواج کنه. کلا 1 ماه شاید نهایت 2 ماه گذشته بود. خانواده واقعا تعجب کردن. گفتن تو این 2 ماه چی جوری این آدمو شناختی؟ اونم بعد از شکستی که داشتی. ولی رنیم از تصمیمش مطمئن بود. خانواده بیشتر نگران تفاوت‌های فرهنگی بودن. با خودشون میگفتن که خب فرهنگ یه مرد افغانستانی با یه زن عرب یکم متفاوته. برای همینم یکم نگران بودن. اما رنیم خیالشون رو راحت کرد که با جانباز ارتباط خوبی داره و هیچ تفاوت فرهنگی این وسط احساس نمیشه. از اونجایی که رنیم به هیچ عنوان حاضر نبود بدون اینکه محرمیتی داشته باشه با طرفش رابطه جنسی داشته باشه، یه جشن کوچیکی گرفتن و یه عقد اسلامی بین خودشون خوندن و رسما زن و شوهر شدن. رنیم واقعا از ته دل خوشحال بود. اینو توی عکساش هم به وضوح میتونید ببینید. خوشحال بود، هم یه مرد خوب کنارش بود، هم دیگه الان بچهش یه جوره یه پدر داشت و همین که اون حس سربار بودن رو دیگه نداشت. الان دیگه میتونست واسه خودش یه خونه زندگی داشته باشه و البته مردی که پشتش بود و ازش حمایت میکرد. توی مراسم عقدی که توی خونه گرفته بودن تمام اعضای خانواده رنیم حضور داشتن، ولی از طرف جانباز فقط همون عموش حضور داشت که جانباز توی سوپرمارکتش کار میکرد. یعنی مادر و پدر، خواهر برادر، هیچ کس نیومده بود. موقعی هم که خانواده رنیم بهش گفتن که این پسره چرا کس و کارش نیومدن، رنیم جوابای خیلی پرت و پلا میداد. میگفتش که آره یکم شرایط سخت، کار دارن، یا از اون ور میگفت ویزا نتونستن جور کنن و خلاصه به هر شکلی که بود خانواده رو دست به سرش کرد. خلاصه خانواده خیلی قانع نشدن، ولی خب با خودشون گفتن که اشکالی نداره، حالا احتمالاً شرایطشو نداشتن که بیان. خانواده رنیم خیلی سعی کردن با جانباز صمیمی بشن، مثل پسر خودشون بدوننش، سعی می‌کردن بهش نزدیک بشن. مخصوصا شوهر خاله رنیم یعنی عمومت کلا آدم خیلی خوشمشرب و خیلی صمیمی بود.
سعی کرد به جانباز نزدیک شه، ولی جانباز از اون آدمایی بود که خیلی فاصله‌اش رو حفظ می‌کرد. یعنی از یه جایی به بعد اجازه نمیداد گفتگو ادامه پیدا کنه. از نظر خانواده رنیم کلاً آدم خیلی گوش تلخی بود. خیلی کم حرف میزد، به زور لبخند میزد. توی جمع خانوادگی انگار اصلا تمایل نداشت حضور پیدا کنه. همه اینا عجیبه و البته نگران کننده، اما به نظرم بهتره همه اینا رو بذاریم کنار. از همه اینا نگران کننده تر حرفی بود که شب عقد جانباز به رنیم زد. جانباز به رنیم گفت نگاه کن، تو دیگه مال منی. توی خاندان ما اصلا طلاق رسم نیست. تو تا ابد دیگه باید کنار من باشی. با لباس سفید اومدی، با کفن سفیدم میری. اگه یه روزی بخوای ترکم کنی، بخوای ازم جدا بشی یا بخوای منو بازی بدی و بهم نارو بزنی، هم خودتو میکشم، هم خانواده‌تو. جانباز این جملاتو با لحن عصبانی و به حالت تهدید نگفت، با یه لحن خیلی آروم و ملایم گفت. برای همینم رنیم خیلی احساس نگرانی نکرد. دور و بر خودمون دیدیم بعضیا یکم میخوان گندگویی بکنن به دختری که دوستش دارن، میگن که آره تو مال منی، من واسه به دست آوردنت خیلی تلاش کردم و اینا. رنیم هم احساس کرد که خب حرفای جانباز رنگ و بوش اینجوریه، منتها یه کوچولو خشن‌تر. البته چند ماه آینده زندگی انقدر خوب بود که رنیم مثلا دیگه اون جمله رو فراموش کرد، چون اگر یه نفر آدم خشنی باشه بخواد بلای سر کسی بیاره، یه نشونه‌هایی از خشونت بعد نشون بده، ولی اصلا همچین چیزی نبود. جانباز خیلی مرد خوبی بود، زندگی واقعا خوب بود. حتی بچه رنیم رو مثل بچه خودش دوست داشت. این یعنی جای نگرانی اصلا نبود. تا میرسیم به پاییز 1395. یه روز جانباز اومد به رنیم گفتش که واسه پاسپورتم یه مشکلی پیش اومده. باید یه سفر برم افغانستان، کاغذبازی‌های پاسپورتم رو انجام بدم و خیلی زودم برمیگردم. جانباز رفت و قبل از اینکه بره رنیم بهش گفت وقتی که رسیدی حتما بهم خبر بده. اما موقعی که میبایست جانباز میرسید افغانستان هیچ خبری ازش نشد. یعنی زنگ نزد که اطلاع بده رسیده. رنیم خیلی نگران شد. هرچی هم خودش بهش زنگ میزد جانباز تلفنشو جواب نمیداد. نه جواب تلفن، نه ایمیل، نه پیام، هیچی. از یه جایی به بعدم یهو گوشیش خاموش میشه. رنیم مون چیکار کنه؟ هیچ راه ارتباطی دیگه‌ای باهاش نداشت دیگه، اصلا با خانواده‌اش که در تماس نبود. تا اینکه بالاخره خاولا مادر رنیم میره سراغ عموی جانباز و با کلی خواهش و التماس شماره پدر جانباز رو ازش میگیره. زنگ میزنن به پدر جانباز. پدر جانباز با همون بوق اول تلفن جواب میده. مادر رنیم خودش رو معرفی کرد و گفتش که خیلی نگران دامادشه، که پدر جانباز خیلی خونسرد بهش گفت که ببین خانم، من از اولم با ازدواج این دوتا موافق نبودم. خاولا خیلی ناراحت شد، خیلی بهش برخورد. داشت خودش رو آماده میکرد، میخواست بهش بگه که مثلا تو چی فکر کردی، مگه اصلا پسر تو در حد ماه. اومد که یه سری حرفا رو بارش کنه که یهو پدر جانباز یه حرف خیلی عجیبی زد. یه حرفی که باعث شد خاولا تمام اون جملاتی که میخواست الان بارش کنه رو یهو قورت بده. پدر جانباز گفت ببین خانم، پسر من اینجا توی افغانستان زن داره با 3 تا بچه و زنش بارداره. بچه 4مشون به زودی به دنیا میاد. خانواده داشتن از تعجب شاخ در می آوردن. از همه بدتر رنیم بود. رنیم دلش حسابی شکسته بود. باورش نمیشد همچین کلاه گنده‌ای سرش رفته باشه. اوایل همش گریه میکرد. ولی خب خانواده کنارش بودن. حسابی آرومش کردن. از یه جای به بعدم به این نتیجه رسید که خب من یه بچه کوچیک دارم. یه مسئولیتایی گردنمه. بهتر که برگردم به زندگی و مواظب بچه‌م باشم. کم کم چشماش باز شد و بالاخره یه روز احساس کرد که دیگه جانبازو نمیخواد. فقط منتظر بود تا جانباز برگرده و ازش جدا شه. بالاخره بعد از 2 ماه جانباز برگشت انگلستان. رنیم نشوندش و ازش درباره دروغی که بهش گفته سوال کرد. درباره زنی که توی افغانستان داشت، درباره بچه‌هاش. و محض احتیاط مکالمه‌شون رو هم با گوشیش ثبت کرد. به خاطر اینکه از واکنش جانباز خیلی میترسید. گفت نکنه بزنتم، نکنه بلای سرم بیاره، پس صدا رو ضبط کنم که اگر چیزی شد بعداً مدرک داشته باشم. It's not easy to find out everything and you want me to smile at you. I mean, the high one. So if I find out now I'm cheating on you, you'll smile at me after 2 minutes? Hayati, I'm not cheating on you. I went to my wife. Yeah, She's my wife. yeah. Yes, I'm not cheating on you. Going to your wife and making her pregnant, that's actually finished everything. I will just get divorced from you, get separate. So you really need to deal with it. With divorce. No, you need divorce. جانباز یه جوری با نهایت خونسردی میگفت که من خیانت نکردم، رفتم پیش زنم، مگه چیه اون زنمه، این خیانت به حساب نمیاد.
انگار نه انگار که یه زن داشته و یه زن دوم هم رفته گرفته. همه اینا نشون میداد که کلا دو زنه بودن توی خانواده اینا یه چیز خیلی عادیه. البته کلا توی کشوری مثل کشور افغانستان نمیگم خیلی عادیه، ولی تقریبا میشه گفت دو تا زن داشتن عادیه. کلا توی خیلی از کشورهای مسلمون این مسئله متاسفانه عادیه. اما اینکه تو همچین کاری رو توی کشوری مثل آمریکا یا انگلستان انجام بدی جای تعجب داره. رنیم طلاق می‌خواسته و جانباز میگفت نه. انقدر جانباز خونسرد بود که این خونسردیه کم کم داشت رنیم رو میترسوند. این خونسردیه دقیقاً از همون آرامش‌های قبل از طوفان بود. رنیم واقعاً از جانباز میترسید. برای همینم لحظه به لحظه مکالمه‌هاشون رو روی تلفنش ثبت میکرد. تا بالاخره یه روز جانباز اون حرفی که روز عقد بهش زده بود رو دوباره واسش یادآوری کرد که ما طلاق نداریم. اینقدر نگو طلاق. اگر واقعا طلاق بخوای، همونطور که گفتم هم خودتو میکشم هم خانواده‌تو. رنیم حسابی درمونده بود و واقعا نمیدونست چیکار کنه. الان دیگه بیشتر از همه نگران خانواده‌اش بود. همش میترسید که نکنه یه وقت جانباز لج کنه و یه بلای سر خانواده‌اش بیاره. ولی بالاخره شجاعت به خرج داد و یه روز دست بچه‌شو گرفت و رفت خونه مادرش. که این کار جانباز رو تا سرحد مرگ عصبانی کرد. رفت در خونه مادر رنیم توی سالیهول. اول در زد، صدا زد، هیچ کس جوابشو نداد. بعد یهو افتاد به جون در و همطور مشت و لگد میکوبید تا در رو تونست باز کنه. بعدم رفت داخل و رنیم رو جلوی مادرش و بچهش شروع کرد به کتک زدن. ولی هر کاری کرد رنیم زیر بار نرفت و برنگشت خونه. رنیم از همه جا جانباز رو بلاکش کرده بود و بهش گفته بود که اگه بیای در خونه مادرم زنگ میزنم به پلیس. برای همینم جانباز یکم راههای ارتباطیش به رنیم محدود شده بود تا بالاخره یه روز یه عکس واسه نور خاله رنیم میفرسته. عکسی که توش نشون میداد جانباز خودزنی کرده. یه عالمه خط با تیغ روی دستش کشیده بود و اسم رنیم رو با تیغ روی بازوش نوشته بود. خاله نور به محض دیدن این عکس وحشت کرد. همون موقع هم رفت عکس رو به رنیم نشون داد. رنیم هم مثل خالش حسابی ترسید و رو که از سمت خالش رو گفت نگاه کن خاله، این میخواد به من بگه که وقتی من همچین بلایی رو سر خودم آوردم پس ترسی ندارم که بدترش رو سر تو بیارم. این دقیقاً همون پیغامی بود که جانباز میخواست به رنیم برسونه. خاله نور هم اصلا با دیدن عکس دلش واسه جانباز نسوخت. اینجور نبود که بره به خواهرزادش بگه آخه گناه داره، ببین با خودش چیکار کرده. برعکس حسابی نگران شد و اونجا بود که دیگه بهش ثابت شد که جانباز یه آدم بیمار و فوق‌العاده خطرناکه. رنیم موقعی که عکس رو دید انقدر وحشت کرد از تصور اینکه نکنه جانباز این بلا یا بدترش رو سر اعضای خانواده‌اش بیاره که قبول کرد برگرده پیش جانباز. رنیم و پسرش برگشتن خونه، اما زندگیشون از اون موقع به بعد خلاصه شد توی دعوا، کتککاری، صدا ضبط کردن، زنگ زدن به پلیس. حتی بعضی وقتا همسایه‌ها زنگ می‌زدن پلیس. اما یه جایی به بعد همسایه‌ها وقتی دیدن که رنیم هیچ کاری نمی‌کنه، هیچ شکایتی نمی‌کنه، یعنی هر موقع یه پلیس میومد اونجا رنیم رو کتک خورده میدید بهش میگفتن بیا شکایت کن. اگر رنیم شکایت میکرد میتونست به جایی برسه، ولی رنیم از ترسش همون موقع میگفتش که نه من هیچ شکایتی ندارم. برای همینم از یه جایی به بعد وقتی همسایه‌ها شاهد دعواشون بودن اصلا اعتنایی نمی‌کردن. پیش خودشون میگفتن برای خودمون رو سبک کنیم وقتی این زن نمیخواد از شوهر شکایت کنه. حتی یه صدای ضبط شده هست که الان واسهتون میذارم، صدای گریه پسر رنیمه موقع یکی از دعواشون. I can now call the police, but you know I can tell them. I can tell them every single thing, how many times you beat me up. That they will take you to jail straight away. I can call them, tell them many things about you, Jean. جانباز وقتی میدید هر کاری داره میکنه، تهدید میکنه، کتک میزنه، خودزنی میکنه، رنیم ازش شکایت نمیکنه، روز به روز پرروتر و یاغی‌تر میشد. دیگه اصلا از هیچ چی نمیترسید. تا بالاخره یه روز که جانباز طبق معمول داشت رنیم رو کتک میزد، همسایه‌ها دیگه حسابی عصبانی شدن. با چوب افتادن دنبالش. البته جانباز از دستشون فرار کرد. رنیم با خاله نور صحبت کرد و خاله نور بهش گفت که خواهش میکنم برگرد خونه مادرت و اجازه بده که ما قانونی همه چی رو پیگیری بکنیم. رنیم هم قبول کرد و یه روز که جانباز خونه نبود دوباره دست بچه‌شو گرفت و برگشت خونه. ولی موقعی که رسید خونه مادرش یادش افتاد که گذرنامه‌ش و شناسنامه بچه‌شو نیاورده. از مادرش خواست که بره واسش اونا رو بیاره. یه روز که میدونستن جانباز خونه نیست، مادر کلید ازش گرفت و رفت خونه. ولی هر چی توی خونه رو گشت
شناسنامه و گذرنامه رو پیدا نکرد. مشخص بود که جانباز برش داشته که یه وقت احیانا رنیم نتونه کاری انجام بده و حالا از کشور خارج بشه یا ازش دور بشه. جانباز دورادور رنیم رو تهدید میکرد، باز میومد در خونهشون و داد و بیداد میکرد و همه دیگه از دستش کفری شده بودن تا بالاخره رنیم رفت و یه دونه دستور حفظ فاصله علیه جانباز گرفت. به موجب اون دستور جانباز دیگه اجازه نداشت از یه فاصله اونورتر نزدیک رنیم بشه و اگر این فاصله رو میشکوند و نقض میکرد و نزدیک میشد به رنیم میتونست با پلیس تماس بگیره و اگر پلیس میرسید و جانباز رو دستگیر میکرد به راحتی میتونستن چند سال بفرستنش زندان. رنیم دیگه حسابی خیالش راحت شده بود. با اون حکم میتونست دیگه از خودش حفاظت بکنه. اما از یه طرف پس ذهنش همچنان از جانباز میترسید. با خودش میگفت نکنه الان که قانونی پیگیری کردم بدتر بشه همه چیز، لج بکنه و یه بلای بدتری سر خودم یا خانواده‌ام بیاره. ولی جانباز آدمی نبود که از یه تیکه کاغذ بترسه. همچنان رنیم رو تعقیبش میکرد. رنیم بعضی وقتا قشنگ احساس میکرد که شبا که از سر کار میرسه خونه انگار یه نفر داره تعقیبش میکنه، یا بعضی وقتا ماشینای عجیب غریب و جلو در خونه مادرش میدید. گاهی وقتا رنیم با دوستاش میرفت بیرون این ور اون ور یا با اعضای خانواده‌اش میرفتن رستوران، میرفتن خرید. یهو میدید که جانباز یکم اونورتر وایساده. جانباز ولی حواسش بود. فاصله رو نمیشکن، نزدیک نمیشد. فقط از دور بهش نشون میداد که حواسم بهت هست. یه روز که رنیم و خاله نور و خاولا مادر رنیم نشسته بودن توی حیاط خونه خاله نور رو داشتن چای میخوردن، یهو رنیم رو میکنه سمت خالش و مادرش رو، میگه که احساس میکنم وقتشه. نمیدونم چرا بهم الهام شده. حس میکنم به همین زودیا جانباز میاد و منو میکشه. خاله نور حسابی واسه رنیم ناراحت شد. رفت به شوهرش گفت. شوهر خاله مت کلا آدم خیلی آرومی بود. اهل دعوا نبود. به خاله نور گفتش که نگران نباش. به هر حال جانبازم آدمه مثل ما. الان ناراحته چون زنشو دوست داره. من میرم باهاش صحبت میکنم. منطقی هم باهاش حرف میزنم تا بالاخره خودش بیخیال بشه. ولی خب عمومت اصلا جانباز رو نمیشناخت. عمومت رفت پیش جانباز و باهاش صحبت کرد. بهش گفتش که ببین یه حکمی هست که تو به موجب اون حکم نباید نزدیک بشی به رنیم. مجازات داره اگه نزدیک بشی، اگه نقضش بکنی میافتی زندان و خلاصه واسش حسابی توضیح داد. در آخر بهش گفت که نگاه کن هر کاری کنی رنیم دیگه برنمیگرده پیشت. تمومش کن. عمرتو داری هدر میدی. برو پی زندگیت. بیا محترمانه از هم جدا بشید و هر کس بره دنبال زندگیش. این زندگی دیگه زندگی نمیشه. که جانباز یورو که سمتشو گفت تو کی هستی؟ تو اصلا چه نسبتی با ما داری که بخوای واسه ما تعیین تکلیف کنی؟ تو کی هستی که بخوای به من بگی زنمو ببینم یا نبینم؟ کم کم تمام مردای خانواده رنیم میرفتن سراغ جانباز و بعضیا با تهدید، بعضیا با زبون خوش بهش میفهموندن که دست از سر رنیم بردار و بیخیال شو. اولش جانباز کله شقی میکرد، میگفت به شما ربطی نداره، ولی یهو از یه جای به بعد استوب کرد. کم کم دیگه فاصله گرفت و دیگه اصلا سراغی از رنیم هم نگرفت. بعدم پیغام داد که من فکرامو کردم و به نظرم حق با شماست. من میخوام برم دنبال زندگیم. رنیم دیگه کم کم خیالش داشت راحت میشد که جانباز دست از سرش برداشته و دیگه میتونست برگرده به زندگی عادی. اما اصلا خبر نداشت که جانباز اون سر شهر توی سکوت و توی تنهایی خودش نشسته داره چه نقشه هایی میکشه. غروب یک شنبه 4 شهریور 1397 روز خیلی خوبی واسه رنیم بود. از لحظه‌ای که از خواب بیدار شده بود، از نبود جانباز داشت خدا رو شکر میکرد. احساس آرامش میکرد توی زندگیش. برای همینم با مامانش قرار گذاشت. گفتش که من غروب بعد از کارم میرم به شیشا لانجی که تازگی توی محل باز شده. شیشا لانج ها همون کافه قلیونای خودمونن. من میرم اونجا و بعدم تو هم بیا اونجا بشینیم با هم دیگه قلیون بکشیم. طبق تصاویر دوربینای مداربسته که الان دارید می‌بینید، رنیم وارد شیشا لانج میشه. بعد از چند دقیقه هم مامانش بهش ملحق میشه. رفتن نشستن داخل، غذا سفارش دادن، داشتن قلیون میکشیدن که بعد چند دقیقه جانباز اومد داخل. جانباز با دیدن رنیم حسابی اعصابش خورد شده بود. اولا داشت به این فکر میکرد که زنم چند وقته منو مثل یه تیکه آشغال انداخته دور. بعدم الان مجردی با مامانش بلند شده اومده کافه قلیون. حسابی هم تیپ کرده. از اون برم رفته علیه من یه دونه حکم گرفته. نمیذاره حتی من بهش نزدیک بشم. خلاصه این افکار همینجور توی سرش تکرار میشد. از دور رنیم و مادرش رو نگاه میکرد و همینجور هرس میخورد. تا اینکه خاله از جاش بلند شد و رفت دستشویی و رنیم تنها شد. جانباز رفت سمت رنیم. شروع کرد داد و بیداد کردن. رنیم سعی میکرد آرومش کنه. بهش میگفت که زشته، داری آبروریزی میکنی. ولی جانباز همینجور داشت فحش میداد و بی‌احترامی میکرد.
وسطای همین داد و فریادا بود که یهو خوله از توی دستشویی میاد بیرون. رنیم میره سمت مادرش. جانباز هم از اون طرف دنبالش که یهو با خوله درگیر شد. تلفن همراه خوله رو گرفته بود توی دستش، همجور میچرخون، بعدم پرتش کرد توی دیوار و شکوندش. بالاخره 4 تا از بادیگاردای کافه اومدن سمتش و بهش محترمانه گفتن که لطفاً تشریف ببر بیرون. بعدم تا دم در اسکورتش کردن. جانباز حریف اون 4 تا بادیگارد که دیگه نمیشد. مجبور شد که قبول کنه و از اونجا بره بیرون. ولی قبل از اینکه بره بیرون، روک از سمت رنیم و واسش اینجوری کرد. جانباز دستور حفظ فاصله رو نقض کرده بود. رنیم بلافاصله با پلیس تماس گرفت و بهشون اطلاع داد. چند دقیقه اونجا با مادرش منتظر موند تا بالاخره پلیس برسه، ولی خب نه پلیسی اومد اونجا نه جانباز برگشت توی کافه. بالاخره خسته شدن و رفتن سوار ماشین شدن و برگشتن سمت خونه. توی مسیر دوباره رنیم با پلیس تماس گرفت. They're not coming quickly. I've been waiting 2 hours now. Yeah, because he had left, so the risk has been lowered. That's the issue. But now he's not there. He might be waiting. Now He might he's be not waiting. there, so we have He to might go be to waiting. other jobs where there Yeah. are people there still. That's how it Yeah. works. So you just Yeah, but get to your mum's and lock the door, Yeah. and we'll try and see you tomorrow. Okay. But All no, right. he actually followed me from my mom to the place where I was in restaurant. Okay, but that's what I'm saying. It's been 2 hours. He's now, waiting for though. me. It's been Yeah, 2 okay. hours, so you need to go to your mum's. Okay, that's what you said you wanted to do. All right, Okay. thank you. Bye bye. از اون طرف هم جانباز بعد از اینکه از کافه رفته بود سوپرمارکت عموش. در یکی از کمدای ته مغازه رو باز کرد و یه چاقوی 35 سانتی که از قبل اونجا گذاشته بود و از توی کمد در آورد. رنیم و مادرش رفتن سمت خونه رنیم، نه خونه‌ای که با جانباز زندگی میکرد. رنیم واسه خودش یه خونه مستقل گرفته بود. ولی موقعی که رسیدن در خونه دیدن که کلیداشون رو گم کردن. خیلی ترسیده بودن. هوا تاریک بود. با خودشون میگفتن نکنه الان از پشت یکی از این ستونا جانباز بپره جلومون. برای امنیت بیشترم رفتن سوار ماشین شدن و درا رو قفل کردن. تصمیم گرفتن که برن سمت خونه خولا. وسطای راه بودن که پلیس باشون تماس گرفت و به رنیم گفت که فردا بیا اداره پلیس تا به پرونده‌ات رسیدگی کنیم. رنیم پشت تلفن میگفت که من الان به شما احتیاج دارم. شوهرم داره تعقیبم میکنه. من مطمئنم که الان از یه جایی با یه چاقوی چیزی میاد میزنه توی قلب منو میکشه. ولی اپراتوری که پشت خط بود خیلی خونسرد بهش میگفت که نگران نباش. اتفاقی نمیفته. فردا بیا ایشالا به پرونده‌ات رسیدگی میکنیم. رنیم اصلا خبر نداشت که در واقع داره قتل خودش رو پیش بینی میکنه. همچنان داشت با اپراتور پشت تلفن صحبت میکرد و خبر نداشت که جانباز از توی تاریکی با چاقوی 35 سانتیش آروم آروم داره نزدیک ماشین میشه. همینطور پشت خط بود که یهو در ماشین باز شد. جانباز با چاقوی 35 سانتیش بهش حمله کرد و چاقو رو توی شکم رنیم فرو کرد. رنیم از توی ماشین افتاد بیرون، افتاد کف خیابون. ولی جانباز همچنان به ضربات چاقو ادامه داد و همینجور به بدنش چاقو میزد. تلفن هنوز قطع نشده بود و اپراتور همه چی رو شنید. برای همینم نیروهاشو خیلی سریع اعزام کرد به محل حادثه. خولا توی دفاع از دخترش با جانباز درگیر شد. هی بهش میگفت که بس کن، خواهش میکنم تمومش کن. ولی جانباز چاقو رو از توی شکم رنیم در آورد و توی شکم خولا فرو کرد. خولا دیگه مقاومتی نکرد و افتاد روی زمین. پلیس و اورژانس تقریبا میشه گفت به موقع رسیدن، اما جانباز خیلی سریعتر از این حرفا بود و از اونجا فرار کرده بود. عکسای جانباز رو توی اخبار نشون میدادن، توی روزنامه‌ها چاپ کردن. حتی یه جایزه 5000 پوندی هم واسه کوچکترین خبری که بتونه جای جانباز رو لو بده تعیین کردن. خانواده رنیم انقدر ترسیده بودن که همه‌شون از توی خونه‌هاشون اومده بودن و توی خونه خاله نور مونده بودن. درا رو قفل می‌کردن. جرئت نداشتن حتی پرده‌ها رو بکشن. میگفتن که الان جانباز از دور با یه تفنگ وایساده و به هممون شلیک میکنه. حتی جرئت نمی‌کردن از خونه برن بیرون، برن خرید، برن سر کار. هر لحظه می‌ترسیدن جانباز با یه چاقو بیاد و از پشت سر غافلگیرشون بکنه. چند روز بعد دوربینای مداربسته چند تا فروشگاه جانباز رو نشون داد. جانباز بعد از اینکه رنیم و مادرش رو به قتل رسونده بود، رفته بود توی یه رستوران بیرونبر مرغ سوخاری سفارش داده بود. بعدم نشسته بود در نهایت خونسردی غذاشو خورده بود. انگار نه انگار که زده بود یه مادر و دختر رو با چاقو تیکه و پاره کرده بود. رد جانباز رو تو اسپارک هیل 6 کیلومتر خارج از جنوب مرکز خرید بیرمنگام زدن. پلیس کل منطقه رو احاطه کرد و شروع کردن به گشتن منطقه که توی دوربینای مداربسته الان دارید میبینید که جانباز چجوری از ترس جونش داره توی کوچه پس کوچه ها میدوه که بتونه از دست پلیس فرار کنه. خیلی از افسرهای پلیس
با پای پیاده داشتن دنبالش میدویدن تا یهو رسید به یه بنبست. میخواست از روی کاپوت یه ماشین بپره. بالای اون کاپوت یه سری فنس بود که بعدم از روی اون فنسا بپره و بتونه بره توی کوچه پشتی. ولی خب نتونست و تعادلش از دست داد و افتاد و پلیسا هم خیلی سریع گرفتنش و بهش دستبند زدن. That's it. Yeah, it's not going to wash it out straight away. Open your eyes. Watch your head. Move the seat. Put your legs in first. تو ویدیوهای دستگیریش دیگه هیچ اثری از اون تکبر و از اون اعتماد به نفس و اون شجاعتی که داشت دیده نمیشد. آذر ماه 1397 دادگاه جانباز برگزار شد. کل خانواده رنیم مجبور شدن که توی دادگاه حاضر بشن. چهره سرد و از خود راضی و عاری از هر پشیمونی جانباز واقعا روی اعصاب همه بود. جزئیات دادگاه شامل خشونت خانگی جانباز علیه رنیم و اتهامات قتل رنیم و مادرش به دست جانباز بود. مدارک پزشکی قانونی و البته شهادت فامیل و همسایه‌ها نشون میداد که جانباز بارها و بارها رنیم رو کتکش زده، بدنش رو سیاه و کبود کرده، حتی چند بار گوشیشو از دستش گرفته و شکونده، لوازم خونه رو میشکونده، چند بار به زور در خونه خولا رو شکونده و وارد شده، جلوی چشم فامیل، جلوی چشم بچه رنیم رو تا سرحد مرگ کتکش زده. و در آخر هم یه فیلمی رو توی دادگاه نشون دادن که دوربین مداربسته خونه یکی از همسایه‌های خولا ضبطش کرده بود. دقیقاً مربوط میشد به شب حادثه. رفت آمد جانباز کامل توی اون دوربین ثبت شده بود. دوشنبه 26 آذر 1397 جانباز تارین به اتهام قتل رنیم اوده و خولا مادرش به حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 32 سال محکوم شد. خانواده واقعا از دست پلیس ناراحت و شاکی بودن. اون شب رنیم 11 بار به پلیس زنگ زده بود. اونا میبایست اومدن چون که جانباز قانون رو نقض کرده بود و به هر حال یه نفر باید میومد و دستگیرش میکرد. ولی هیچ کس نیومد. تنها کاری که کرده بودن این بود که پشت تلفن راهنمایی‌های لازم رو به رنیم داده بودن. که آقای مارک پین رئیس پلیس در جواب اعتراضات خانواده رنیم یه جمله میگه که میذارم خودتون بشنوید. I think we did the right thing. Unfortunately, we can't be everywhere, and we did respond as quickly as we could to those calls, but we didn't get to the last call tragically in time. رنیم از جنگ فرار کرد رفت انگلیس به امید آزادی و رفاه. ولی توی اوج آزادی به دست جانباز، کسی که ادعا می‌کرد عاشقشه، اسیر شد و جونش رو از دست داد. یک شنبه 18 آذر 1403 هم بالاخره دولت بشار اسد سقوط کرد و مردم به خواستشون رسیدن. اما متاسفانه رنیم هیچ وقت طعم آزادی و طعم رفاه رو اونجوری که باید نچشید. ممنون که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. تا ویدیوی بعدی فعلا شبتون بخیر و خدا نگهدار.